چند وقتی میشه که ایران و آمریکا یه آتش‌بس موقت دادن تا ظاهراً مذاکره کنن، ولی وسط این داستان ایران یه چیز خیلی مهم روی میز مذاکره گذاشته که میتونه کل دنیا رو به هم بریزه و اون تنگه هرمزه. حالا سوال اینه چرا اینقدر این تنگه مهمه که میتونه حتی کل دنیا رو تحت تاثیر بذاره؟ تقریباً 1/5 نفت دنیا از اینجا رد میشه. یعنی اگه اینجا به مشکل بخوره کل اقتصاد دنیا میلرزه. ولی نکته مهمتر اینه موضوع فقط نفت نیست. گاز، مواد شیمیایی، کالاهای اساسی و کلی چیز دیگه هم از همین مسیر رد میشه. ایران سالها تهدید میکرد که اگه تحت فشار شدید قرار بگیره تنگه رو میبنده و حالا که جنگ شده تهدید خودش رو عملی کرده. اما نکته جالب اینه اصلاً لازم نیست تنگه به صورت کامل بسته شه. همین که فضا ناامن بشه بیمه کشتی ها انقدر گرون میشه و انقدر ریسک عبور از تنگه بالا میره که عملاً هیچ کشتی جرئت نمیکنه از اونجا عبور کنه. اما چرا آمریکایی به اصطلاح ابرقدرت نمیتونه تنگه هرمز رو باز کنه؟ اینجا یه نکته خیلی مهم وجود داره. تو دریاهای آزاد هر کی قدرت نظامی بیشتری داره برنده است، ولی تو تنگه ها داستان کاملا برعکسه. میپرسی چرا؟ چون تنگه ها معمولاً باریک هستن و از دو طرف میشه کنترلشون کرد و اینطوری کشتی های بزرگ تبدیل میشن به اهداف ساده برای ضربات سنگین موشکی و پهپادی. یعنی توی همچین موقعیت جغرافیایی حتی یک کشور ضعیفتر هم میتونه به راحتی جلوی یک کشور قویتر رو بگیره. اما بذار ببینیم تاریخ چی میگه. ما قبلا هم تجربه این اتفاق رو تو جنگ جهانی اول داشتیم. تو جنگ جهانی اول بریتانیا و فرانسه با اون همه قدرت نتونستن تنگه داردانل رو بگیرن. یا مثلا در سال 1956 وقتی جمال عبدالناصر کانال سوئز رو ملی کرد یک بحران بزرگ شروع شد. این کانال قبلا در کنترل بریتانیا و فرانسه بود، اما مصر کنترل کانال رو حفظ کرد و قدرت‌های قدیمی اروپایی نه تنها نتونستن کانال سوئز رو پس بگیرن بلکه ضعیف‌تر هم شدن. و اینجا تاریخ به روشنی بیان میکنه که کنترل یه تنگه فقط با زور نظامی ممکن نیست. ایران هم به خوبی از اهمیت این موضوع آگاهه و میخواد از تنگه به عنوان اهرم فشار استفاده کنه. یعنی چی؟ یعنی مثلا بگه با من خوب باشی راه بازه، ولی اگه با من دشمن باشی مسیر بسته میشه. اما داستان پیچیده تر از این حرف هاست، چون این ماجرا فقط یه دعوا بین ایران و آمریکا نیست. کلی کشور دیگه بهش وابستن، اروپا، چین، هند. پس هر تصمیمی روی کل دنیا اثر میذاره. اما کشوری که بیشتر از همه دچار چالش میشه آمریکاست. اگه آمریکا نتونه تنگه رو باز کنه ما شاهد افول قدرت آمریکا خواهیم بود، درست مثل بریتانیا پس از شکست در کانال سوئز. و این یعنی انتقال قدرت سیاسی و اقتصادی از آمریکا به یک کشور دیگه. اما در نهایت اگه دنیا حس کنه این مسیر دیگه امن نیست، کم کم میره سراغ مسیرهای جایگزین. مسیرهایی که البته هم پر هزینه تر هستن و هم راه اندازیشون سالها طول میکشه و تا اون موقع شاید این اهرم فشار هم از دست بره. ولی حقیقت اینه که تنگه هرمز فقط یه مسیر جغرافیایی نیست، یه ابزار قدرتمنده که قدرت، اقتصاد و سیاست رو به چالش میکشه. و توی این بازی برنده واقعی کسی نیست که قدرت نظامی بیشتری داره. در واقع برنده کسیه که از این ابزار قدرت به موقع و به جا استفاده کنه. ایده قسمت بعدی با شماست. توی کامنت ها بنویسید دلتون میخواد ماجرای بعدی چی باشه. اگه از این قسمت خوشتون اومد لایک یادتون نره و حتما فیچر رو دنبال کنید تا قسمت بعدی رو از دست ندید. یادتون باشه همیشه کنجکاو و فیچری بمونید.